مسلمانان از این پاکیزه فرش کهنه متروک، از این میراث اجدادم که مظلومانه در کنج فرو افتاده می شرمم. من از سجاده می شرمم، من از سجاده می شرمم که این سجاده از من سجده می خواهد و من با این سر آشفته از سودا سپیدار تهی دستم که از بی حاصلی مستم. نه در پیشانیم داغ سجود نقش بسته، نه بر آینه ذهنم غبار کوچه اخلاص بنشسته. سحرگاهان که از بحر نماز آماده می گردم، ندانم با کدامین آبرو خود را مقابل با خدا سازم. نماز بی حضورم را ندانم در چی محراب ادا سازم. حضور در نمازم نیست، حضور در نمازم نیست، بروی مژه مروارید اشک از نیازم نیست. به تار و پود این سجاده یاران، به تار و پود این سجاده یاران رازها خفته. روان خسته بابا، تن افسرده مادر.